لطیف. ای بابا، خب بگو. لطیف داداش، کولر میخوام. کولر؟ آره کولر، چیزی که خنک میکنه. اما چرا؟ مگه نمیبینی چقدر هوا گرمه؟ هر سال هوا همینقدر گرمه، اونم توی این ماه. امسال چت شده؟ قبلا اینقدر هوای گرم رو حس نکرده بودم. الان که بهت این حسو داده؟ ببین داداش، اگه کولر با قیمت مناسب یا حتی اگه دست دومم باشه ایراد نداره. قیمت مناسب یا دست دومو نمیدونم، اما دوستم یه مغازه‌ای داره که لوازم خونگی رو قسطی به مردم میفروشه. اگه تو میخوای میتونم بگم ماهیانه پولشو قسطی بدی واسه کولر نو. واقعا؟ لطیف داداش، این که خیلی عالی شد. پس وقتی برگشتی بیا با هم دیگه بریم، باشه؟ آره داداش، با هم میریم. اما چی؟ داداش کولر خریدن که راحته، اما برای آدمایی مثل ما خرجش خیلی زیاده. تو میدونی که قبض برق چقدر زیاد شده؟ با این حقوق چطور میخوای قبضشو پرداخت کنی؟ حالا فعلا بذار بخرم، بعداً قبضشم این کاری میکنم. بهش فکر کن. رنا راهو باز کن. بیا. سلام علیکم. علیک سلام پسرم. بیا. نه اینجا نه، جاشو بهت میگم. بیا داداش، تو هم بیا. این چیه بهادر؟ بیا بیا بیا، دقت کن، احتیاط کن. بذارم اینجا. آره اینجا خوبه. بیا سری بیارش اینجا. آره همینجا، یواش یواش. آره خوبه. ممنون، به سلامت. این چی؟ به من که جواب ندادی، حداقل جواب زنتو بده. شماها چتون شده؟ اجازه بدید براتون توضیح میدم. این کولره مگه چیه؟ آره منم دیدمش، اما پولش از کجا آوردی؟ همین الانم حقوقت خیلی کمه. حالا اینطوری ولخرجی میکنی؟ چت شده؟ پسر تو عقلتو از دست دادی؟ خب قبض برقو کی پرداخت میکنه؟ زود باش جوابمو بده. حالا چه نیازی بود آخه؟ تا الان که بدون کولر و بدون همچین امکاناتی زندگی میکردیم، مگه نه؟ ولی مادر، گیتی نمیتونه بدون کولر زندگی کنه، واسه همین گرفتم. آره خب، این عادت داره تو عمارت زندگی کنه، تو خونه های خیلی بزرگ و ماشینای بزرگ. بدتر میخوای براش یه عمارت بخری؟ پولش از کجا آوردی؟ اقبال خان این کولر رو فرستاده. من نخریدمش. سلام علیکم دایی. علیک السلام. الان حالتون چطوره؟ الان از قبل خیلی بهترم. پس از فردا بیاین سر کار. اینجوری سرتونم گرم میشه. اونقدر رو هم خوب نشدم. تازه تو که اینجا هستی، حواست به همه چی هست دیگه. الان خیالم خیلی راحت شده. ولی من به راهنمایی شما نیاز دارم دایی. و من به استراحت. به استراحتتون برسید. باشه، چند روزی استراحت کنید، ولی آخرش دفتر میبرمتون. با اجازه. باشه پسرم، برو. دایی راستی چند تا امضا ازتون میخواستم. برای جنسایی که اومده باید پرداختی داشته باشیم. آره بیار پسرم. کجا رو باید امضا کنم؟ پرونده ها تو ماشینه، من الان براتون میارم. بیار. میرم باباتو ببرم بیمارستان. باشه؟ توی اتاقت بمون،
لازم نیست بری بیرون و با کسی دعوا را بندازی. رافع. سلام علیکم مامان. علیک سلام دخترم. تو هم با من بیا بریم. وقتی تنهایی برم استرس میگیرم. یالا آفرین. دستمو بشورم بعد. عجله کن دخترم. یالا عجله کن. آفرین. فهمیدی چی گفتم؟ آره. این کولر از کجا اومده؟ راستشو بگو. خب گفتم دیگه گیتی. اقبال خان فرستاده. دروغگو. من چرا باید دروغ بگم؟ اون بابای توه. خب نگرانت شده گیتی. حتما حس کرده که دخترش داره اذیت میشه، واسه همین این کارو کرده. الان به بچه ها میگم که بیان نصبش کنن. نصبش نکنن، بیان ببرنش. من هدیه‌ای که بابام فرستاده رو نمیخوام. و غیرت تو کجا مونده ها؟ چرا این هدیه رو قبول کردی؟ بگو. اون غیرت به چه دردی میخوره گیتی؟ وقتی عزیزا تو سختی باشن. غیرت تو میتونه بمیره اما غیرت من نه. اینو بهشون برگردون. ببین گیتی، اقبال خان اینو فرستاده. تو هم که میدونی حالش خیلی... من هیچی نمیدونم. اینو بارتو رو ببرش، وگرنه من از در بیرونش میندازم. بهادر، وقتی من لیاقت محبتش رو ندارم، پس این هدیه‌اشو نمیخوام. الانم به اون بچه‌ها بگو بیان ببرنش. چرا انقدر احساساتی شدی؟ تو چرا انقدر طماع شدی؟ من فقط به فکر راحتی تو هم. من این راحتی رو نمیخوام که از اون خونه بیاد. تلاش کن اینو بفهمی گیتی. من نمیخوام بفهمم. من دروغ گفتم. اینو من خریدم. جلوی مادر اسم اقبال خانه آوردم که کمتر بهمون گیر بده. حالا باید اینو نصبش کنیم. اما تو نمیتونی پولش رو پرداخت کنی. این مشکل منه، نه مشکل تو. حالا لطفاً بذار نصبش کنم. من بازم نمیذارم نصبش کنی. این درست نیست که خانواده توی هوای گرم بخوابن و من اینجا توی اتاق خنک. تو نگران خانوادم نباش. اونا عادت دارن. ولی دیگه بحث نکن گیتی. این کولر رو خریدم و نمیتونم برش گردونم. من برم به بچه ها بگم بیان نصبش کنن. بقیه کجا؟ مامان و رافعه بابا رو بردن پیش دکتر. یعنی هیچکی خونه نیست؟ نه خیر، شاهزاده خانم هستن. ممنونم جمشید. برای چی؟ با این همه اتفاق تو بازم به دیدنمون میای. فکر میکردم بعد از ازدواج بهادر دیگه هیچ وقت اینجا نمیای. بهادر ازدواج کرده، واسه همین هر روز میخوام اینجا بیام. به چی فکر میکنی؟ بهادر که از این ازدواج خوشحاله. این بهادر زنزلیل کاملا از دست رفته. از ما هیچی نمیپرسه. امروز کولر آورده. بقیه یه خانواده از گرما بمیرن ولی خانوم از هوای خنک لذت ببره. خیلی بد. چرا این کارو کرد؟ تو نمیدونی. وقتی مامان ازش پرسید انکار کرد. گفت این کولر رو بابای گیتی فرستاده. انگار ما احمقیم. عزیزم این عشقی که میگن آدمو دیوونه میکنه و بعدش اون آدم بقیه رو دیوونه فرض میکنه. ولی تو هیچ وقت از عشق من دیوونه نشدی. شدم دیگه.
واسه همین هنوزم پیش تو هم. با اینکه میدونم مامانم مخالفه. خاله هنوزم قهره. خب چه فرقی میکنه؟ خب تو چرا با خاله حرف نمیزنی؟ در چه مورد؟ چرا یه کاری میکنی که من همیشه خودم حرف ازدواجمون رو پیش بکشم؟ از داداشت یاد بگیر. اون با داداشت فرار کرده و به یه خونه اومده. و با تو نمیتونی از ازدواج حرف بزنی؟ من مثل اون بی‌حیا نیستم. تو با خاله حرف بزن دیگه. حرف میزنم. خیلی زود. اول کار پیدا کنم. خب دنبال کار بگرد. شنیدم خانواده زن بهادر خیلی ثروتمندن. یا عالمه کارخونه و زمین دارن. به بهادر بگو به اونا بگه اگه میشه یه کاری برای من دست و پا کنن. بهادر که خودش کارشو اونجا ول کرده، حالا خانواده زنش میان به تو کار میدن. نمیدونم چطوری میتونی این حرفا رو بزنی. مگه نمیدونی بهادر و گیتی دیگه با اون خانواده ارتباط ندارن؟ یه چای نمیدی؟ آره معلومه که برات چای میارم، کنارشم کیک و کلوچه میذارم. سلام. دارین چیکار میکنی؟ به خودم ربط داره. تو اینجا چی کار میکنی؟ خب اومدم تو رو ببینم. اوه چطور تونستم به تو بگم؟ همینو فکر میکنی نه؟ شما به من تو گفتی پس من همینو تکرار کردم. تازه این کلمه سنگین شما به شخصیت تو باور کن که اصلا نمیخوره. من اصلا خوشم نمیاد مردم بدون دلیل با هم صمیمی بشن و آدمایی مثل تو که به هیچ وجه. چرا بابا؟ مگه من چه بدی دارم؟ در ضمن چرا بهادر رو انتخاب کردی؟ نه قیافه داره، نه سواد داره، نه پول داره. مگه چه اجباری بود که این کارو کنی؟ نکنه گزینه دیگه ای نبود؟ برو بیرون. به نظر میرسه از حرفم خوشت نیومد. راستی یه چیزی بگم. بیا با من دوست شو. خیلی سود میکنی ها. من خیلی به کارت میام. به درد بخورم. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که همزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا همزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. تازه اینا در حد تو نیستن. بهادر بیچاره چیکار میکنه؟ نه پول آنچنانی داره و نه کار آنچنانی. وقتی توی این وضع میبینمت خیلی ناراحت میشم. کسی از تو نظر نخواست. نظرمو نخواستی خب که چی؟ من غم تو رو حس میکنم. اذیت شدن تو. ببین آقا جمشید، توی این خونه ملاقات اونی که میای همونجا پیش اون بمون. نیاز نیست با من صمیمی بشی. راستش گیتی میدونی چیه؟ من خیلی آدم مهربونیم. اذیت شدن کسی رو نمیتونم تحمل کنم. گم شو از اینجا. وا تو خیلی بیادبی دختر. من دارم با مهربونی باهات حرف میزنم، اما تو با این لحن بد با هم حرف میزنی. من بیشتر از اینم میتونم لحن بدی داشته باشم. برای همین بهتره از اینجا گم شی بری. زبونه خیلی بدی شده. من با شما خیلی مهربون حرف میزنم، اما شما از حد میگذری. اینو با تو به اون بهادر رو نشون بده. دستمو ول کن. اینجا چه خبره؟ زن داداش چطوری تونستین فوری عوض بشی؟ رهنا من گفتم این زن بهادر رو زن داداشمه، اومدم یه ذره باهاش احوالپرسی کنم، اما این دستمو گرفت و یه عالمه بد و بیرا به شما گفت. بعد شروع کرد به التماس که لطفا منو از این جهنم بیرون ببر. دروغگو، فریبکار. تو خجالت نمیکشی؟ میخوای جمشیدو بر علیه ما تحریک کنی؟ رهنا این داره دروغ میگه. از خدا بترسین زن داداش. همین الان دستمو گرفتین. بهم گفتین فقط تویی که توی این خونه مثل خانوادمی. اینو هم گفت که من توی رهنا چی دیدم که اونو. داره دروغ میگه. من دخترایی مثل تو رو خوب میشناسم.
الو، من جمیل هستم، از دفتر آقا اقبال تماس گرفتم. بفرمایید آقا جمیل. میتونم با آقا ظفر حرف بزنم؟ ظفر که اومد دفتر؟ اون 2 روز دفتر نیومده، جواب تلفنش هم نمیده. من با آقا اقبال تماس گرفتم اما گوشی ایشونم خاموشه. میتونم با آقا اقبال حرف بزنم؟ نه آقا جمیل، داداش اینقدر حالش خوب نشده که در مورد کار بخواین باهاش حرف بزنین. شما نگران نباشین، الان ظفر میاد اونجا. باشه. یکیتون برام درست تعریف کنه ببینم چی شده. از این زن عزیزت بپرس که به خاطر راحتیش صبح تا شب دور و برشی. بپرس چی کار کرده. چی شده گیتی؟ اینجوری ازش میپرسی؟ این خانم به جمشید توهین کرده، میخواست اونو تور کنه. دروغ گو. اینا دارن دروغ میگن. دروغ؟ این تویی که داری دروغ میگی. داداشم و دیدی و داری نقش مظلوما رو بازی میکنی. هرچند این عادت همیشگیته. رانا، تو خجالت نمیکشی راجع به گیتی اینطوری حرف میزنی؟ گیتی همچین آدمی نیست. تو چشمات کور شده، نمیتونی عیبای این زن رو رانا! ببینی. بهادر، ماجرا از این قراره که زن داداش یه خورده احساساتی شده بود. فقط داشت حرفای دلشو بهم میگفت، همین. چقدر تو آدم پستی هستی. من چرا باید حرف دلمو به تو بگم؟ چرا باید اینو به دام بندازم؟ تو وقتی تونستی بهادر رو به دام بندازی چرا جمشید رو نتونی؟ رانا! ها؟ این چرت و پرتا رو تمومش کن. چرا تمومش کنم؟ تو نه به من اعتماد میکنی نه به پسر خالت. فقط به این دختر غریبه اعتماد داری. بی خیال رانا، زرق و برق ثروت پیوندهای خونی رو از یاد میبره. آخه من چیکار کردم؟ فقط چیزی که واقعیت هست و من دارم میگم. زن داداش خودش بخواست به من نزدیک شه. اون دهن کثیفتو ببند. بهادر، برو گم شو بیرون. ولش کن بهادر. به جای اینکه حساب زن تو برسی داری جمشید رو بیرون میکنی. واسه آخرین بار بهت هشدار میدم و با دقت گوش کن. گیتی همچین آدمی نیست و تو هم زودتر از اینجا گم شو بیرون وگرنه اون دندوناتو خورد میکنم. عقلت سر جاشه بهادر. داری جمشید رو از خونه بیرون میکنی. اونی که باید بیرونش کنی اینه. از خونه پرتش کن بیرون. یالا از اینجا برو. تو مگه دیوونه شدی؟ حرف دهنتو بفهم. گیتی ناموس منه، از اینجا هیچ جا نمیره. این از اینجا میره. همین الان گم شو بیرون وگرنه میدونم چطوری بیرونت کنم. ولش کن. از اینجا برو. جمشید این دیوونه دستمو شده. بل کن. تو دیدی چطور داره از زنش دفاع میکنه؟ به خاطر این داری با من دعوا میکنی؟ خودش دستمو گرفته بود. تو دیگه شورشو در آوردی. گم شو بیرون. بهادر. مامان این براش سوء تفاهم شده. رعنا، اون زن داداش عزیزت میخواد خوشیای زندگی معظم بگیره. اون وقت تو میگی سوء تفاهم شده؟ میخواست جمشید رو به دام بندازه، بعدش بهش کلی تهمت زد. و اون بهادر، اونی که به جز زنش هیچ کس رو نمیبینه، تا میتونست به جمشید بد و بیرا گفت و از خونه بیرونش کرد. زن داداش گیتی همچین کاری نمیکنه. من مطمئنم اون هیچ کار اشتباهی نکرده. نمیدونم اون تو داداش تو چه طلسمی کرده که به حرف خواهرتون اعتماد نمیکنین. مامان اون هیچ طلسمی نکرده، اما با شناختن و حرف زدن با زن داداش گیتی اصلا فکرشم نمیتونم بکنم همچین کار زشتی انجام بده. تو چی فکر میکنی؟ جمشید میتونه انجام بده؟ زنی که با یه مرد فرار کنه هر کاری ازش برمیاد. حالا
حالا چی میشه مامان؟ راستش من خودمم نمیدونم قراره چی بشه. من با جمشید حرف میزنم. اون قبول نمیکنه مامان. اگه قبول نمیکنه پس چرا میخوای پیشش التماس کنی؟ تو ساکت شو، اصلا از اینجا برو. موضوع چیه گیتی؟ اون پسر خالت که هست، اون بهم تهمت میزنه بهادر. من هیچ کار اشتباهی نکردم. میدونم گیتی، نیازی نیست بهم توضیح بدی. تو بهم اعتماد داری؟ اگه اعتماد نباشه پس عشق بشه دردی میخوره. گیتی، تو حتی اگه منو نخوای بازم من با دل و جونم عاشقتم. رافع صدات میزنه. من نمیخوام برم بیرون. همینجوری شم خاله و رانام از من خوششون نمیاد الان که گیتی، چرا میترسی؟ ببین، اونی که صادق و درستکاره از هیچ کس نباید بترسه و تو نه از مادر بترس و نه از رنا. یه چیزی بگم قبول میکنی؟ بگو. این کار رو برای من نکن بهادر. برای من خودتو توی درد سر ننداز. اینقدر بهم اهمیت نده. اونقدر هم خوب نیستم. من چی بهت بگم گیتی؟ چون تو اون دعای قلب منی که خدا بدون خواستن من برام اجابت کرده. گیتی، خواستن تو رو، دوست داشتن تو رو نمیتونم ترک کنم. برای من سخت نیست بلکه غیر ممکنه. رافع صدا میزد من برم گیتی، پیشش. هیچی. बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे कह के दो बोल ये گیتی ناموس منه. از اینجا هیچ جا نمیره. این از اینجا میره. रख दे पैमाने पे अपनों को तोलने वाले जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. تو الان کجا بودی؟ شما این وقت شب چرا بیدارین؟ سوال منو جواب بده. سر کار بودم. دفتر که نبودی. آقا جمیل تماس گرفت. گفت سر کار نبودی.
آقا جمیل از کجا بدونه؟ رفته بودم کراچی، مشتری زنگ زده بود، باید به اونجا سر میزدم. کراچی چی کار میکردی؟ مجبور شدم برم. چرا به هم خبر ندادی؟ گوشیتم خاموش بود، دلنگرانت شدم. مامان جان من دیگه بزرگ شدم. از این به بعد رفتی قبلش به هم خبر بده. باشه مامان جان، از این به بعد خبر میدم. دایی خوابیده؟ آره خوابیده. خدا رو شکر، وگرنه سوال جوابم میکرد. بابا اون داشت به گیتی تهمت میزد. تو باید عصبانیت تو کنترل کنی پسرم. این دعوا مگه برازنده یه پسر نجیب و تحصیل کرده مثل توه؟ بابا اون به زنم تهمت زد. یه شوهر چطور میتونه اینو تحمل کنه؟ شما خودتون بگید. آره انگار زن تو خیلی پاک و مقدسه. رعنا درست حرف بزن. گیتی الان ناموس این خونه است. همونطور که تو رافع دختر منید، گیتی هم دختر منه. به خاطر این دختر جدیدتون این دختر من قبل از اینکه سر خونه زندگیش بره خونه خراب شد. آبجی از قبلم ازم عصبانی بود. اون خواهرزاده مهربونم عصبانیت مادرشو در نظر نگرفته اومد اینجا. اونم دیگه تموم شد. قدسیه دختر من تو خیابون نمونده که جمشید با ازدواج کردن باهاش لطف کنه. و در ضمن اگه اون واقعا همچین کار زشتی کرده باشه، پس من هیچ وقت نمیخوام که رعنا عروس اون خونه بشه. بابا جمشید هیچ اشتباهی نکرده. بهادر به جای ما داره به گیتی اعتماد میکنه، به آدمی که درست نمیشناسیمش. من گیتیو میشناسم. الان نه، بلکه سال هاست میشناسمش و خیلی هم خوب میشناسمش. من بهش اطمینان و اعتماد کامل دارم. بابا با رعنا و مادر صحبت کنین. از اولم ازش خوششون نمی اومد. نذارید این موضوع رو بهونه کنن و اذیتش کنن. خواهرم با هم قطع رابطه کرد و خواهرزادم ازم ناراحت شد. اصلا هیچ فرقی نداره آقا. فقط به زن این نباید کسی چیزی بگه. قدسی گیتی عضو این خانواده است، اما خواهر برادرزادت نه. من نمیدونستم که پسرم اینجوری با هم رفتار میکنه. مادرش، خواهرش همگی دروغگوه. فقط اون درست کاره. فقط آرامش اون براش مهمه. آقا قنبر کولر آورده تو اتاقش نصب کرده. برای ما که هیچ وقت کسی فکر نکرده کولر بیاره. بهادر برو اتاقت. بابا من همه سعیمو کردم برای شما. بهت گفتم برو تو اتاقت. برو پسر برو. نکنه این زن عزیزت از حرف زدنت با ما خوشش نیاد. میخواستم برم آشپزخونه. برو. دیگه کسی بهت چیزی نمیگه. زنده داشت میخواین براتون صبونه درست کنم؟ نه خودم درست میکنم. تو الان باید بریم مدرسه. نه بابا اشکالی نداره، برای مامان بابام دارم درست میکنم. برای شمام درست کنم؟ رافع. بله زنده داشت بگین. تو از من عصبانی نیستی مگه نه؟ منظورم اینه که اخلاق من به هیچ وجه زنده داشت. شما انتخاب داداش بهادرم هستین و من به انتخاب داداش بهادرم ذره شک ندارم. من چای درست میکنم. نه نمیخواد. به این نیازی نیست. تو برو توی اتاق خودت. کولر رو روشن کن، راحت پاتو رزار رو پاتو بشین. ما برات کار میکنیم. تو به ما دستور بده. وا مامان چتون شده؟
زنداداش یواش یواش همه چی یاد میگیره. شما چرا اینجوری میگین؟ مگه تو خونه ما چند غذای رنگارنگ میخواد درست بشه که باید یاد بگیره؟ مگه بهادر چی میخوره؟ یه نون ساده، یه املت. خاله من پیاز خرد کردن و بلد نیستم. آره میدونم چه کاری رو بلدی، چی رو بلد نیستی. خب خانوم، برای ما که نه، حداقل برای شوهرت صبحونه درست کردن یاد بگیر. زنداداش داره نون پختن رو یاد میگیره. شنیده بودم تو درس خوندن خیلی تنبل بودی. پس خانوم یه ذره خونه داری یاد میگرفتی دیگه. من یواش یواش همه چی یاد میگیرم. شما نگران نباشید. خدا کنه دختر جون تا اون روز زنده باشیم و ببینیم. از اون بالا دستور اومده که خدمت کردن به شوهر ثواب داره. مامان داره میگه که یاد میگیره. شما چرا هرس میخورین؟ من همه چی رو به زنداداش یاد میدم. کافیه دختر. بهادر بس نیست که حالا تو شروع کردی به طرفداری ازش؟ تو درس و مشق نداری؟ ها؟ 100 تا کار دیگه نداری اونا رو انجام بدی؟ ببین من فقط میخوام هر کی هر مسئولیتی داره اون انجام بده. حواست به این باشه. اگه بین ولگردیات یه ذره فرصت پیدا کردی این قبض و پرداخت کن. امروز آخرین مهلتشه. پرداخت میکنم. پولش هم گذاشتی؟ آره گذاشتم. اگه حقوق بازنشستگی بابا تو اجاره طبقه بالا نبود چه کار میکردیم؟ لابد الان گدایی میکردیم نه؟ از بهادر یاد بگیر. با این سن کمش همه مسئولیت‌های خونه رو به عهده داره. منم میخوام از اون یاد بگیرم. اما چیکار کنم؟ اون به من کمک نمیکنه. در ضمن خاله بهتون زنگ نزده؟ خالت چرا باید به من زنگ بزنه؟ راستشو بخواین دیروز من و بهادر سر یه موضوعی با هم دعوا کردیم. ای وای ای خدای من، تو با اون سر چه موضوعی دعوا کردی؟ آخه تو رفتی تو اون خونه چیکار؟ وقتی من و قدسیه با هم ارتباطی نداریم چرا میری اونجا؟ مامان انگار شما هیچی رو نمیدونین. این اونجا به خاطر رعنا میره. من دارم به خاطر تو میرم. بخوام انتقام بی احترامی به تو رو بگیرم، چون بهادر تو رو ول کرده و با اون دختر پولدار ازدواج کرده. من کی بهت گفتم بری از اونا انتقام بگیری؟ و در ضمن من نمیخواستم اصلا با بهادر ازدواج کنم. ببین یه چیزو خیلی خوب توی مغزت فرو کن. دختر قدسیه محال عروس من بشه هرگز. و دیگه رفت آمد با اونها کاملا ممنوعه.